درود، شهریار هستم از فیکس مای هوم چنل 2. تو این ویدیو میخوام بهتون نشون بدم چجوری شیر توالت رو میشه عوض کرد اگه لیک کنه یا اینکه شیر کاملا بسته نشه. باید حتما این لوله رو اینجا ببریم برای اینکه جوش داده شده. چنل ما رو سابسکرایب کنین برای ویدیوهای بیشتر در زمینه ریمادلینگ.